اما کی میاد؟ گفتم بهتون که رفتن خارج، نمیدونیم کی میان. اما من دخترشم، گیتیارا. اون خب شما تلفن دارید؟ میخوام تلفنی باهاش حرف بزنم و بهش بگم که اومدم اینجا. ببینید من تلفنی ازشون ندارم، همیشه خودشون زنگ میزنن. خدا. ببینید از جای خیلی دوری اومدم، الان کجا برم؟ باید یکم بیشتر اونجا میموندم، اینطوری خیالم راحت‌تر میشد. نمیدونم چرا انقدر زود با عصبانیت اومدم. گیتی گفت برو، منم اومدم. الان چه کار کنم؟